سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. با خسته نباشید استاد. همه دانشجوها بلند شد و در عرض چند دقیقه کل کلاس خالی شد. من بیحال سرم رو روی میز گذاشتم و سعی کردم چند دقیقه‌ای چشمامو ببندم تا آرامش بگیرم. کل دیشب و به خاطر کارای دانشجویی که از بچه‌ها قبول کرده بودم بیدار مونده بودم. بعدم به دانشگاه اومدم. الانم 1 ساعت دیگه باید سر کارم میرفتم. کم کم خوابم برده بود. نمیدونم چند دقیقه ای خواب بودم که با سر و صدایی که از داخل سالن بلند شد از خواب پریدم و گیج به اطرافم نگاه کردم. انقدر گیج بودم که اصلا نمیدونستم که چه اتفاقی افتاده. سرم سنگین شده بود. چند بار چشمامو باز و بسته کردم تا از حالت تاری و گیجی در بیام. یکم فکر کردم تا متوجه بشم کجام و توی چه حالتی هستم. در نهایت یکم که گذشت همه چیز یادم اومد. با عجله به ساعت مچیم نگاه کردم و دیدم خیلی دیرم شده. کوله پشتیمو روی کولم انداختم و با عجله از کلاس بیرون زدم. سریع تماس گرفتم و یه اسنپ گرفتم. سریع از پله ها پایین رفتم و به در دانشگاه رسیدم. بعدم به طرف پراید مشکی رنگی که جلوی در وایساده بود رفتم و سوار شدم. خسته بودم. سرمو به شیشه ماشین تکیه دادم و به فکر فرو رفتم. چند سال پیش که روانشناسی دانشگاه تهران قبول شدم فکر می کردم که دیگه خوشبخت‌ترین آدم دنیا شدم. دیگه هیچ مشکلی قرار نیست سر راهم قرار بگیره. ولی چند سال که گذشت و خرج خانواده‌ام که شهرستان بودن روی دستم افتاد تازه فهمیدم که خوشبختی به این چیزا نیست. حالا توی شهری به این بزرگی باید تا دیر وقت کار میکردم تا بتونم هزینه خودم و بخشی از هزینه مادر و برادرم رو بفرستم. همینطوری که فکر میکردم متوجه ایستادن اسنپ شدم. من رسیده بودم و کل راه رو به بدبختی و گرفتاری فکر کرده بودم. پول اسنپ رو حساب کردم و پیاده شدم. از ساعت 1 ظهر تا 5 توی رستوران کار میکردم. از 5 تا 10 شب توی سوپری. با این حال هنوز وقتایی بود که ماهیانم رو کم می آوردم و گاهی مجبور بودم سری به آگهی های کار 1 روزه بزنم. برای کسایی که برای تمیزکاری خونه میخوان باید مراجعه میکردم. با نگاه کردن به ساعتم و دیدن ساعت 5:15 با عجله از اتاق کارکنان بیرون اومدم و به طرف کمدی که وسایلم رو توش میذاشتم رفتم. ظهر مامانم زنگ زده بود. ولی با اینکه حرف خاصی نزد من فهمیدم که توی دلش چی میگذره. مطمئن بودم که پولی که براشون فرستادم کافی نبوده و به پول نیاز دارن. از طرفیم اول ماه بود و کسی برام حقوق واریز نکرده بود. اینطور بود که دیدم چاره ای ندارم جز این که فردا 2 تا از کلاسامو بزنم و به سر کار برم. صبح زود از خواب بیدار شدم. طبق معمول آگهی ها رو چک کردم که دیدم یه خانه نیاز به کارگر برای تمیزکاری حیاطشون دارن. به نظرم مورد خوبی بود. شماره رو برداشتم. ولی خب توی دلم فکر میکردم که شاید کس دیگه ای قبل از من زنگ زده باشه و به من دیگه نیاز نداشته باشن. تا شماره رو گرفتم گوشی رو برداشت. فقط توی دلم خدا خدا میکردم که کسی نرفته باشه. همینطوری که تو فکر و دعا کردن بودم صدای خانومی از توی تلفن به گوشم خورد. خودم رو معرفی کردم. سریع گفتم به خاطر آگهی که داده بودین برای تمیز کردن حیاط منزلتون مزاحم شدم. با شنیدن اینکه هنوز کسی تماس نگرفته و به من نیاز دارن کلی ذوق کردم. بعدم آدرس خونه‌شون رو گرفتم تا فردا صبح برای تمیز کردن خونه‌شون برم. صبح روز بعد زودتر از همیشه از خواب بیدار شدم و
از خوابگاه زدم بیرون و به سمت آدرسی که داده بودن رفتم. وقتی که رسیدم زنگ زدم. هر طوری بود در خونه رو باز کرد، ولی مدت طولانی گذشت. وقتی که در باز شد جلوی من باغ پر از درختی قرار گرفت. آروم آروم مسیر حیاط رو طی کردم و در نهایت به ساختمون سنگی بزرگی رسیدم. بالای پله ها زنی تقریباً 35-6 ساله ایستاده بود. آروم سرم رو تکون دادم و سلام کردم. اونم سرش رو تکون داد و گفت آقای قروی؟ سرم رو به نشونه مثبت تکون دادم و گفتم بله خودم هستم. برای نظافت حیاط اومدم. اون زن گفت باشه بیا بالا تا یه سری چیزا رو برات توضیح بدم. منم آروم و آهسته از پله های مارپیچ که جلوم بود بالا رفتم و آروم وارد خونه شدم. زیبایی حیاط در برابر خونه اصلا به چشم نمی اومد. اون خونه اصلا خونه معمولی نبود. یه عمارت بسیار بزرگ و زیبا. همینطوری که به اطرافم نگاه می کردم صدای اون خانم رو شنیدم که گفت روی یکی از مبلا بشین تا من بیام. منم آروم روی مبل جلوی پام نشستم و به اطرافم نگاه کردم. در نهایت بعد از چند دقیقه با صدای پای اون زن به خودم اومدم. زن در حالی که سینی چای دستش بود و 2 فنجون داخلش بود به طرفم اومد. یکم خودم رو جمع و جور کردم. اون زن سینی چای رو روی میز جلوم گذاشت و خودشم روبروم نشست. گفت خب حالا یکم خودتو معرفی کن. به هر حال من باید تو رو بشناسم و برای همکاری با همدیگه باید یکم بیشتر با هم آشنا بشیم. با شنیدن حرفش تعجب کردم. ولی خب من چاره ای نداشتم و به اون کار و درآمدش نیاز داشتم. به خاطر همین پیشنهادش رو قبول کردم و بهش گفتم من قروی هستم. 4 ساله که تهران درس میخونم. حالا به خاطر شرایط زندگیم بالاجبار کنار درسم کار میکنم. انشاءالله که از کارم راضی باشین و بتونم بازم بیام. اون زن سری تکون داد و گفت خیلی هم عالی. همین که به فکر خانوادت هستی و تو شهر غریب هم درس میخونی و هم کار میکنی قابل احترامه. فقط یه چیزی، اسم کوچیکتم بگو. همیشه برای اینکه با اطرافیانم حس صمیمیت داشته باشم اسم کوچیکشون رو صدا میکنم. گفتم کیوان هستم. اونم سری تکون داد و گفت بسیار خوب کیوان جان، منم سارا سامانی هستم. چای تو بخور تا بهت بگم باید چیکار کنی. منم چایی که مقابلم بود و خوردم و بعد گفتم بفرمایید من باید چیکار کنم. اونم گفت ببین اول حیاطو جمع و جور کن و آشغالاشو جمع کن. یه سری درختام شاخه های زمین ریخته که باید جمع کنی. حیاط رو هم باید بشوری. از جام بلند شدم. لباس کارم رو پوشیدم و مشغول به کار شدم. حدود 4-5 ساعتی طول کشید و هوا تاریک شده بود. ولی کار من هنوز نیمه کاره بود و تموم نشده بود. صداش کردم و گفتم هنوز کار زیادی مونده و هوا دیگه تاریک شده. اگر اجازه بدین برم و فردا بیام تا بقیه کارم رو انجام بدم. اونم قبول کرد. من به خونم برگشتم و خیلی خسته بودم. سرم رو روی بالش گذاشتم و خوابم برد. صبح روز بعد به دانشگاه رفتم. بعد از دانشگاه به خونه سارا رفتم تا بقیه کارم رو انجام بدم. وقتی که کارم تموم شد دستمزد خوبی بهم داد و من به خونه برگشتم. 1 هفته ای از اون ماجرا میگذشت که دوباره یه روز سارا با هم تماس گرفت و دوباره ازم خواست تا به خونش برم. منم قبول کردم و بعد از دانشگاه دوباره به اونجا رفتم. وارد حیاط شدم و به پله ها رسیدم. بازم مثل سری قبل سارا بالای پله ها ایستاده بود.
لبخندی زد و جواب سلاممو داد. سری به سمت اتاقی که لباسامو عوض می کردم رفتم تا لباسای کارمو بپوشم. لباسامو که پوشیدم، وقتی که خواستم از اتاق بیرون بیام، همزمان با بیرون اومدن من سارا هم داشت وارد اتاق می شد. بازم با یه سینی که 2 فنجون چایی داخلش بود. جلو میستاد. بعدم ازم خواست روی مبل کنار اتاق بنشینم تا چاییمو بخورم. منم نشستم. سارا ازم پرسید خب کیوان جان، خوابگاه زندگی میکنی؟ گفتم نه، چون من ترم 2 هستم دیگه به من خوابگاه ندادن و به لجبار خونه گرفتم. سرشو تکون داد و گفت خونه سخت نیست؟ گفتم چرا؟ واقعیتش خیلی سخته. قطعا اجاره خونه و خرج زندگی برام سخته، ولی خب چاره ای جز گذروندن این شرایط رو ندارم. سارا یکم مکث کرد و گفت راستش میخوام بهت یه پیشنهاد بدم. اگر دوست داشته باشی میتونی قبول کنی، ولی من فقط بهت پیشنهاد میدم. قبول کردن یا نکردنش دست خودته. راستش من یه زن تنهام تو این خونه بزرگ. از طرفی دنبال کسی هستم که دائم تو خونه پیشم بمونه. یه اتاق دارم کنار پله ها. یه تخت و یکم وسایل برای زندگی داره. حالا اگر دوست داشته باشی میتونی بیای اینجا زندگی کنی و به عنوان اجاره هم هر موقع که کاری داشتم میتونی کارای منو انجام بدی. نگران منم نباش. اصلا مزاحم من نیستی. من از صبح تا شب سر کارم و وقتی هم که برمیگردم سرم به کار خودمه. وای، باورم نمیشد. یعنی واقعا خدا به من رو کرده بود که همچین کسی رو جلوی راهم قرار داد. انقدر خوشحال شدم که اصلا نمیدونستم باید چه حرفی بزنم. اما با این حال هر طوری بود بهش گفتم والا این لطف بزرگیه که شما به من دارید. واقعا نمیدونم در قبال لطف به این بزرگی هیچ کاری از دستم بر نمیاد که انجام بدم. سارا بازم لبخند آرام بخشی زد و گفت کیوان جان، من که بهت گفتم تو اصلا مزاحم من نیستی. نگران من نباش. برای جبرانشم هر کاری که داشتم رو بهت میگم که انجام بدی. قبوله؟ من هنوز شوک بودم. نمیدونستم سارا چه فکری کرده که به این سادگی میخواد هم خونه و هم زندگیشو در اختیار من قرار بده. چقدر راحت به من اطمینان کرده. راستش یه وسوسه‌ای توی دلم افتاده بود که حتی وقت فکر کردن رو ازم گرفته بود. به خاطر همین بدون مکث بهش گفتم بله، قبوله. بازم سارا لبخند عمیقی زد و گفت بسیار خوب. حالا برو وسایل تو بیار تا زودتر جایگیر بشی. چشمامو با تعجب به چشماش دوختم و گفتم آخه یه مشکل دیگه میمونه. سارا گفت چه مشکلی؟ گفتم مشکل کار. سارا در جوابم گفت کیوان عزیزم، فعلا کار مهم نیست. فقط برو سریعتر کاراتو انجام بده و وسایلتو بردار و بیار تا نظرم عوض نشده و اتاقو به کس دیگه ای اجاره ندادم. بهش گفتم سارا خانم، من الان چند تا کار نیمه کاره دارم که باید برم اونا رو انجام بدم. اگر از نظر شما ایرادی نداشته باشه من میرم کارامو انجام میدم و شب برمیگردم. اونم دیگه حرفی نزد. از خونه زدم بیرون، ولی به قدری این کار اون زن جوون برام غیر منتظره بود که باورم نمیشد. انگار همش منتظر بودم که این شرایط خوب برای من یه لحظه خواب باشه. همینطور که تو فکر بودم با عجله به سمت خونه رفتم تا وسایلم رو جمع کنم. با همخونم هم هماهنگ کردم. بعدم راهی خونه سارا شدم. توی مسیر راه از بس فکرم درگیر بود گاه و بیگاه لبخند مسخره‌ای روی لبام می نشست. بالاخره رسیدم.
سارا به سمتم اومد و منو برد به طرف اون اتاقی که قرار بود داخلش جایگیر بشم. انصافاً اتاق خوب و بزرگی بود. روزها پشت سر هم گذشت و من در نهایت 1 هفته از زمانی که به خونه سارا آمده بودم میگذشت. توی این 1 هفته گاهی سارا برام غذا می آورد و حسابی هوامو داشت، ولی طبق قراری که گذاشته بودیم که در قبال اجاره خونه کارای خودشو انجام بدم هیچ کاری بر عهدم نمیگذاشت. این عذاب وجدان من بود که دست از سرم بر نمی داشت. دائم توی سرم فکر می کردم در قبال محبت سارا باید یه کاری انجام بدم. گاهی اوقات که از دانشگاه برمیگشتم و کارامو انجام میدادم و بیکار میشدم، خودم کارای مربوط به حیاط و خونه رو انجام میدادم. توی این چند روز من فقط 2 بار غذا برای خودم پخته بودم. سایر وعده ها رو سارا برام می آورد. سارا میخواست محبت خودشو به من ثابت کنه، ولی خب این موضوع حس بدی به من میداد. توی ذهنم یه علامت سوال بزرگ ایجاد شده بود که چرا انقدر به من محبت میکنه؟ چرا زنه به این خوبی و جوونی تنها زندگی میکنه؟ تو این افکار بودم که سارا در اتاقم زد و گفت کیوان جان، من برای شب آبگوشت گذاشتم. آبگوشتم غذاییه که دور و همیش میچسبه. حالا که هم من تنهام و هم تو، بیا بالا تا با هم غذا بخوریم. منم قبول کردم و رفتم. ناگفته نمونه که رفتن من به خونه سارا بالاجبار نبود و هر وقت منو دعوت میکرد یه ذوق خاصی توی وجودم بود. به هر حال شب شد و من به طبقه بالا رفتم. سارا غذا رو کشید و گذاشت روی میز. تا به اون شب چنین آبگوشتی نخورده بودم. دستپخت سارا خیلی عالی بود. بعد از دستپخت مادرم اولین کسی بود که غذاهاشو دوست داشتم. شروع به خوردن آبگوشت کردیم، ولی همچنان اون فکر بزرگ مغزمو قلقلک میداد و علامت سوال بزرگی بود که توی ذهن من شکل گرفته بود. همینطوری که غذا میخوردیم دیگه نتونستم طاقت بیارم. بهش گفتم سارا خانم، یه سوالی ذهن منو درگیر کرده. سوالم شخصیه. اگر دوست نداشتید جوابمو ندید. ولی برام سوال شده که شما چرا ازدواج نکردین؟ سارا که از سوالم تعجب کرده بود گفت تو از کجا میدونی که ازدواج نکردم؟ بهش گفتم آخه چون تنهایید و هیچ وقت در مورد ازدواج حرفی نزدین. یکم مکث کرد و در جوابم گفت چرا عزیزم؟ من ازدواج کردم، ولی خب شرایط اونجوری که دلم میخواست پیش نرفت. بعدم چند ثانیه‌ای مکث کرد و گفت اصلا ولش کن، غذا تو بخور، نذار شبه به این قشنگی با حرفای پوچ خراب بشه. ولی من که خیلی مشتاق بودم که بدونم که چی به اون گذشته، دوباره ادامه دادم نه اشکالی نداره، لطفاً برام تعریف کنید. این همه تو این مدت من از خودم و زندگیم براتون گفتم، حالام شما یه کمی از زندگیتون برام بگین. خوشحال میشم که بشنوم. سارا یکم مکث کرد و گفت باشه، حالا که دلت میخواد از زندگی من بدونی بذار از اول برات تعریف کنم. از زمانی که یادم میاد درس میخوندم و اصلاً به فکرم هم نمیرسید که باید یکی رو برای آیندم انتخاب کنم، تا اینکه یه روز که به دانشگاه رفتم، من و سعید هر دومون جزء هیئت علمی دانشگاهمون بودیم. یه روز اون اوایل دیدم بچه ها از یه نفر که به تازگی اومده و جزء هیئت علمی دانشگاهمون هست صحبت میکنن. اون روز سعید به کلاس اومد و بعد از مدتی که گذشت موضوع آموزشگاه با من صحبت کرد. ما در مورد موضوع به مشکل خوردیم. از اون به بعد مدام با هم بحث و جدل داشتیم. حتی اگر
بقیه بچه هم در موردش حرفای خوب می زدن، من ناراحت می شدم و با ناراحتی پوزخند مسخره کننده ای می زدم. برای من سعید یه آدم نچسب و از خود راضی بود که فقط خودشو قبول داشت و میخواست همه رو تخریب کنه. روزها همینطور میگذشت. من و سعید اصلاً به هم حس خوبی نداشتیم تا اینکه یه روز که من تو راه خونه بودم یه ماشین مزاحمم شد. هرچی اطرافم رو نگاه کردم کسی نبود، ولی تا اومدم با پلیس تماس بگیرم دیدم یه ماشین جلوم وایساد و چند دقیقه بعد سعید مقابلم از ماشین پیاده شد. بعدم منو سوار ماشین خودش کرد. اون روز که من خیلی ترسیده بودم سعید فرشته نجاتم شد. وقتی که سوار ماشین سعید شدم اون مزاحم فکر کرد که سعیدم مثل خودش مزاحمه. اون فکر کرده بود که سعید مزاحمه و من بین اون و سعید سوار ماشین سعید شدم. یکم جلوتر که رفتیم پیچید جلوی ماشین سعید. بعدم هر دو از ماشین پیاده شدن و دعوای شدیدی با هم کردن. اونا که دعوا می کردن پلیس هم رسید. هر ستامون رو به اداره آگاهی برد. بعد از اینکه جریان رو توضیح دادیم از هر 3 نفرمون تعهد گرفتن و ما رو آزاد کردن. از اون روز بود که محبت سعید به دلم نشست. روزها پشت سر هم میگذشت و من و سعید به هم نزدیکتر می شدیم تا اینکه بعد از 1 سال با هم ازدواج کردیم. اوایل روزهای قشنگ و خوبی بود، ولی حیف که خیلی زود اون روزها تموم شد. درست 3 ماه بعد از ازدواجمون بود که فهمیدم سعید سرطان داره و حسابی سرطانش پیشرفته شده. هرچی دکتر می رفتیم می گفتن باید ببرین خارج از کشور تا درست درمان بشه. به خاطر همین ما بعد از 6 ماه به آمریکا رفتیم و درمان سعید رو شروع کردیم. ولی خب گاهی دنیا اونطور که تو فکر می کنی برات رقم نمی خوره. بعد از 3 ماه حال سعید روز به روز بدتر شد تا اینکه بعد از 1 هفته که تو کما بود در آخر من سعید رو از دست دادم. اون موقع فکر می کردم که من حالا دیگه یه زن بیوه هستم که 1 سال از ازدواجم گذشته که عزیزم رو از دست دادم. بعد از رفتن سعید تا 7-8 ماه گوشه خونه نشسته بودم و فقط به سعید و خاطرات شیرینش تو اون چند ماه کوتاه فکر می کردم. اصلا دلم نمیخواست با کسی روبرو بشم. حتی سر کارم نمی رفتم تا اینکه بعد از 1 سال خسته شدم. می دیدم این حصاری رو که من دور خودم کشیدم هیچ فایده ای نداره و من باید دوباره به زندگی برگردم. درسته که دیگه مثل قبل نشدم، ولی خب باید برای زنده موندن تلاش می کردم. اوایل خیلی سخت بود. دلسوزی‌های الکی، حرفایی که پشت سرم می زدن، همه اینا آزارم می داد. اما باید طاقت می آوردم تا هم برای خودم هم برای اطرافیانم عادی بشه. روزای اول تصمیم گرفتم که خونم رو بفروشم و از این محل برم که حداقل از دست و چشمای همسایه ها فرار کرده باشم. برم یه جا که هیچ کس منو نشناسه و نفهمه که چه اتفاقی برام افتاده. ولی خب راستش دلم نیومد. وقتی که یادم میومد که این خونه رو با عشق و با تلاش هم ساخته بودیم و خاطرات زیادی در هر گوشه و کنارش داشتیم، این کار منو عذاب میداد. من با شنیدن حرفای سارا باورم نمیشد که زن به این زیبایی و جوانی چقدر مشکلات زیادی داشته و زجر کشیده. سرمو که تا اون موقع از ناراحتی روی زمین انداخته بودم بالا آوردم و یکم تو چشاش نگاه کردم. راستش نمیدونستم چی باید بهش بگم، ولی خب به خودم نهیب میزدم که ای کاش اصلا ازش نپرسیده بودم
که دوباره یادآور گذشته بشه و ناراحت بشه. فقط بهش گفتم امیدوارم که یه روز یکی تو زندگیتون پیدا بشه که به اندازه آقا سعید دوستتون داشته باشه. سارا لبخندی زد و گفت کیوان جان عزیزم، بابت دعای خیر و قشنگت ازت ممنونم، ولی خب خدا چقدر دوستت داره که به این زودی حرفتو گوش کرده. بهش گفتم چی؟ متوجه منظورتون نمیشم. سارا خندید و گفت راستش همین الانم خدا 1-2 هفته میشه که یکی رو سر راهم گذاشته. راستش من منظورشو متوجه شده بودم، ولی خب دلم نمیخواست حرفشو قبول کنم و یه جورایی به روی خودم نیاوردم. فقط گفتم خیلی هم خوب، مطمئنم هر کی که کنار شما قرار بگیره خوشبخت ترین مرد دنیا میشه. سارا لبخندی زد و گفت درسته، قطعاً که خوشبخت میشه. البته اینو بدون که همین الانم ازم دور نیست. بازم من یکم نگاهش کردم. دوباره ادامه داد 2 هفته است که دلمو به کسی دادم که نمیدونم این حس رو که من به اون دارم اونم به من داره یا نه. بعدم گفت کیوان، هم من تونستم حرفمو بهت بزنم، هم مطمئنم که تو حرفمو فهمیدی، ولی خب امیدوارم اگر که حرفای امشبمونم به نتیجه نرسید، که اگر برسه عالی میشه، ولی نتیجه حرفمون باعث دوستی و صمیمیت بیشترمون بشه. من دلمو بهت باختم. شاید اینطوری ابراز کردنم درست نبود، ولی خب با اینکه هیچ برنامه‌ای برای گفتنش نداشتم، تو امشب با کنجکاویت مجبورم کردی که حسمو بهت بگم. من همچنان به حرفاش گوش میکردم و تو شوک بودم. حسی که به سارا داشتم نمیدونستم که حس دوست داشتم بود یا به خاطر تمام اون مهربونیاش. هرچی که بود توان حرف زدن رو ازم گرفته بود. سارا که متوجه حالم شده بود گفت کیوان جان، اصلا هیچ عجله‌ای ندارم، اما ازت میخوام که خوب فکر کنی. من نمیدونستم چه جوابی باید بدم. سارا 10-12 سالی ازم بزرگتر بود. یک ازدواجم داشت، ولی من هنوز هیچ ازدواجی نکرده بودم. میدونستم که همین 2 موضوع خط قرمز خونوادمه. سارا هیچ چیزی کم نداشت. آرزوی هر پسر جوونی بود که باهاش همراه بشه، ولی خب من نمیدونستم که چطوری باید اونو به خونوادم معرفی کنم و خونوادم رو راضی به این وصلت کنم. به خاطر همین اون شب بهش گفتم راستش من شوک شدم و هیچ حرفی نمیتونم بزنم. به من اجازه بده تا برم و فکرامو بکنم. جواب شما رو روزهای بعد میدم. بعدم از جام بلند شدم و به سمت اتاقم اومدم. اون شب تا خود صبح چشام روی هم نرفت. تا صبح فکرم مشغول سارا بود. چند روزی که گذشت روز به روز رفت و آمدم و باهاش کمتر کردم که اگر خونوادم اجازه ندادن ضربه دومی رو نخوره. 1 هفته که گذشت تصمیم گرفتم به شهرمون و پیش خونوادم برم تا جریان آشنایی و در نهایت عشقمون رو به خونوادم اطلاع بدم. وقتی که جریان رو برای مادرم تعریف کردم بهش گفتم راستش من تصمیمم رو گرفتم، ولی دلم میخواد شما با من به تهران بیایی و از نزدیک سارا و زندگیش رو ببینی. اون روز مادرم با من به تهران اومد. وقتی که سارا و زندگیش رو دید، با اینکه اصلا موافق نبود، ولی خب گفت تو پسر بزرگی هستی و خودت بهتر میتونی برای زندگیت تصمیم بگیری. هر کاری که میتونی درسته و به نفعته، همون کار رو انجام بده. منم رفتم و جریان رو به سارا گفتم. ما چند ماهی نامزد کردیم و بعد از چند ماه
ازدواج کردیم. 4 سال بعد سارا باردار شد و پسرمون به دنیا اومد. حالا دیگه من و سارا و سجاد یه خونواده 3 نفره شده بودیم. خوشبخت ترین خونواده دنیا. ولی خب الان که چند سالی از اون جریان میگذره گاهی دوستان میگن که اشتباه کردی. سارا در 12 سال ازت بزرگتر بود و تو میتونستی با یه دختری ازدواج کنی که 15-16 سال از سارا کوچیکتر باشه. از اون مهمتر عشق اولش تو باشی. الان به خاطر همین حرفای دوستام گاهی چند ماهی حالم گرفته است. فکر میکنم نکنه که اشتباه کردم. ولی خب الان دیگه یه پسر دارم که هم به پدر احتیاج داره و هم به مادر. از همه مهمتر این که سارا خیلی زن خوبیه و واقعا عاشق من و سجاده. واقعا موندم که تصمیمی که گرفتم درست بود یا اشتباه کردم. گفتم سرگذشتم و برای دوستان تعریف کنم که ببینم اگر دوستان به جای من بودن چی کار میکردن. با سارا ازدواج میکردن یا به دنبال دختری میرفتن که 15-16 سال از سارا کوچیکتر باشه و عشق اولشون خود اون باشه. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌هایی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما را به خدا می سپارم.